امشب در 24 گزارش رویترز از جزئیات دیدار علی خامنه‌ای با اسماعیل هنیه رهبر سیاسی حماس. خامنه‌ای گفته چون حماس به جمهوری اسلامی درباره حمله 7 اکتبر اطلاع نداده بود، از طرف این گروه وارد جنگ نمیشه. ادامه عملیات ارتش اسرائیل در بیمارستان شفا در شهر غزه. همزمان رویترز میگه قطر در حال مذاکره برای آزادی 50 گروگان در قبال 3 روز آتش بسه. برنامه دیدار جو بایدن و شی جینگ پینگ در سان فرانسیسکو. رئیس جمهوری آمریکا میگه چین با مشکلات واقعی درگیره. و حکم بازداشت بین‌المللی بشار اسد توسط یک دادگاه فرانسوی. رئیس جمهوری سوریه به جنایت علیه بشریت متهم شده. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رویترز در گزارش اختصاصی به نقل از 3 مقام رسمی ایران و حماس که نخواستن نامشون فاش بشه مدعی شده علی خامنه‌ای در دیدار اخیرش با اسماعیل هنیه رهبر شاخه سیاسی حماس به او گفته که حماس هیچ هشداری در مورد حمله 7 اکتبر به اسرائیل به تهران نداده و جمهوری اسلامی هم از طرف اونها وارد جنگ نمیشه. رویترز میگه خامنه‌ای به هنیه گفته جمهوری اسلامی به حمایت سیاسی و اخلاقیش از حماس ادامه میده اما مستقیما در جنگ مداخله نمیکنه. یک مقام حماس هم به رویترز گفته خامنه‌ای هنیه رو تحت فشار قرار داده تا صداهایی رو که علنا از جمهوری اسلامی و حزب الله لبنان میخوان وارد جنگ علیه اسرائیل بشن خاموش کنه. جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از لندن با ماست. آقای برزگر، اگر این گزارش رویترز درست باشه چه تصویری میده از رویکردی که جمهوری اسلامی در این جنگ فعلی داره؟ با سلام بر شما. البته ببینید این اگر بسیار بزرگی است برای اینکه به نظر میرسه که آنچه که مقام‌های جمهوری اسلامی و حماس به رویترز گفتند ربط چندانی به واقعیت نداره. در واقع در گزارش رویترز نکته تازه‌ای وجود نداره. این صحبت‌ها رو قبلا هم علی خامنه‌ای، هم وزیر امور خارجه و هم ابراهیم رئیسی رئیس جمهوری اسلامی ایران مطرح کرده بودند. علاوه بر اون حسن نصرالله دبیرکل حزب الله لبنان هم به صراحت گفته بود که جمهوری اسلامی قیمومیت گروه‌های مقاومت رو در اختیار نداره و این گروه‌ها رأساً خودشون تصمیم میگیرن و اقدام میکنن. بنابراین تا اینجای کار هیچ نکته جدیدی نیست. اون چیزی که در گزارش رویترز مهم است این هستش که در واقع این دیالوگ مدعی هستن که چون این گفتگویی بین علی خامنه‌ای و اسماعیل هنیه صورت گرفته که اون هم در واقع قابل پذیرش نیست. یعنی اینکه گروهی که تا قبل از انجام عملیات به طور مرتب سلاح از ایران دریافت می‌کرده، به طور مرتب آموزش دریافت می‌کرده و از حمایت‌های مالی، نظامی و سیاسی جمهوری اسلامی برخوردار بوده، چگونه میتونسته دست به چنین اقدامی بزنه بدون اینکه بزرگترین حامی خودش متوجه اون نباشه؟ مثل این میمونه که الان جمهوری اسلامی بگه که اگر حتی این ادعا رو بپذیریم که در واقع جمهوری اسلامی مطلع نبوده از اقدام حماس، آیا الان از اقدامات حزب الله در پرتاب موشک و حمله به مواضع اسرائیلی‌ها بی اطلاع؟ آیا از حمله گروه‌های نیابتی به مواضع آمریکا در عراق و سوریه که حمله متقابل آمریکایی‌ها رو به دنبال داشته همچنان بی اطلاع از جمهوری اسلامی؟ آیا از حمله موشکی و پهپادی حوثی‌ها از یمن به اسرائیل هم بی اطلاع هستن؟ مسئله این است که در واقع همون روایتی رو که جمهوری اسلامی از آغاز در پیش گرفته بود حالا سعی می‌کنن تاییدی بگیرن از مقام‌های حماس به این معنا که جمهوری اسلامی مطلع نبوده و چون مطلع نبوده علی خامنه‌ای همین رو هم به در واقع اسماعیل هنیه گفته که به دلیل اینکه بدون اطلاع ما وارد چنین جنگی شدید، خب جمهوری اسلامی وارد این جنگ نمیشه. در واقع توقعی بوده که بسیاری از طرفداران حماس و اون چیزی که گروه‌های مقاومت خونده میشه داشتن که بعد از انجام چنین عملیات بی سابقه‌ای در خاک اسرائیل از سوی حماس، گروه‌هایی مثل حزب الله و در رأس اونها جمهوری اسلامی وارد عمل بشن و در واقع یک راه حل به گفته خودشون اساسی و ریشه‌ای رو برای محدود کردن و مهار کردن اسرائیل طی بکنن. خب این البته با واقعیت‌های روی زمین همخوان نیست با تلاشی که یعنی با واکنشی که اسرائیل نشون داد، با واکنشی که آمریکا نشون داد، جمهوری اسلامی متوجه شد که در واقع این مرحله بسیار خطرناکی است که ورود به اون مشخص نیست چه نتایجی رو براش
به دنبال خواهد داشت و جمهوری اسلامی چگونه خواهد توانست از این دام بلا بجهد. فارغ از اینکه واقعا چقدر در جریان جزئیات بوده یا نبوده اونطوری که رویترز میگه، تا اینجای کار به نظرتون جمهوری اسلامی منفعت برده از این حمله حماس به اسرائیل یا متضرر شده؟ ببینید، در نهایت به زیان جمهوری اسلامی خواهد بود، برای اینکه تصویری که الان مسجل شده برای غرب این هستش که جمهوری اسلامی هر لحظه‌ای میتونه در هر گوشه‌ای و به ویژه در منطقه خاورمیانه بحران رو به ابعادی برسونه که کنترلش شاید دیگه غیر ممکن باشه. برای همین هست که مثلا شما میبینید که مجددا در بریتانیا بحث قرار دادن نام سپاه در فهرست گروه‌های تروریستی بالا گرفته. لحن آمریکا تندتر شده. اون هم دولت بایدن که همه امتیازات رو در این مدت به جمهوری اسلامی داده. حتی همین حالا هم می‌بینیم که صحبت از این می‌کنند که به دنبال این هستن که 10 میلیارد دلار بلوکه شده ایران در عراق رو به نوعی آزاد بکنن. یعنی بایدن همه در واقع چشم‌پوشی ها رو انجام داد، همه مماشات ها رو انجام داد، اعمال تحریم ها رو در واقع عملا ملغا کرد و جمهوری اسلامی داشت منفعت می‌برد. اما این وضعیت میتونه تغییر بده، به همونطور که افزایش در واقع حمله به مواضع آمریکایی ها باعث واکنش آمریکایی ها شد و خب اگر مقداری این در واقع کنترلش از دست خارج بشه یا یک حادثه غیر مترقبه پیش بیاد که مثلا در جریان اون چند نیروی نظامی آمریکایی کشته بشن، اون موقع دولت بایدن به شدت تحت فشار قرار خواهد گرفت، هم از سوی رقبای داخلی خودش، هم از سوی متحدان بین المللی خودش و از جمله اسرائیل. بنابراین تا این مرحله نمیشه گفت که جمهوری اسلامی از آنچه که اتفاق افتاده سود برده. شاید اونها تصور نمی‌کردند که واکنش اسرائیل و آمریکا تا این اندازه جدی و در واقع سراسری باشه. تصور می‌کردند که یک روی درگیری محدود چند روزه اتفاق خواهد افتاد و در مقابل نیروهای مقاومت یا محور مقاومت و جمهوری اسلامی توانستند یک پیروزی بزرگ رو به عنوان حمله به خاک اسرائیل و گرفتن گروگان از اونجا به نام خودشون ثبت کنن. این همون چیزی بود که در روزهای اول هم بر اون تاکید می‌کردن و از شکست کامل نظامی اسرائیل علی خامنه‌ای حرف می‌زد، ولی می‌بینیم که این لحن هم امروز تا حد خیلی زیادی تغییر کرد. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از لندن. اسناد به دست اومده از یک وانت باری حماس در غزه نشون میده یکی از فرماندهان این گروه پیش از حملات 7 اکتبر از جمهوری اسلامی برای عواملش درخواست بورسیه تحصیلی در رشته‌های مهندسی، فیزیک و فناوری کرده. CNN به نقل از مقامات اسرائیلی و برخی از مقامات اطلاعاتی سابق آمریکا گزارش داده که این سند مدرکیه که نشون میده در آستانه حمله 7 اکتبر ایران به دنبال ارائه آموزش‌های فنی به حماس بوده تا این گروه بتونه خودش تسلیحاتش رو تولید کنه. یک مقام اسرائیلی گفته سند به دست اومده قطعه دیگری از پازل مفصلیه که حمایت ایران از زیرساخت‌های عمیق ساخت، حمایت، تامین مالی و آموزش نیروهای نیابتیش رو در سراسر منطقه از جمله غزه نشون میده. در همین حال یک گروه دو حزبی قطعنامه‌ای رو به سنای آمریکا ارائه کرده که در اون خواستار موضع سخت ایالات متحده علیه ایران شده. در این قطعنامه اومده که به ایران هشدار داده بشه در صورت تداوم حملات نیابتی‌هاش علیه مواضع ایالات متحده با اقدام نظامی بیشتر مواجه میشه. در قطعنامه استدلال شده که بازدارندگی زمانی معتبری که رئیس جمهوری همه گزینه‌ها از جمله استفاده از نیروی نظامی رو روی میز داشته باشه. شایان سمی، کارشناس امنیت ملی، اینجا در استودیو با ماست. چقدر به نظرتون از سمت دولت آمریکا علاقه و ذائقه‌ای وجود داره برای تهدیدهای اینچنینی علیه ایران، در حالی که می‌بینیم 10 میلیارد دلار دیگر رو در عراق آزاد کردن، علیرغم اینکه 50 بار تقریبا به مواضع آمریکایی‌ها در سوریه و عراق حمله کردن، تک و توک بوده واکنش آمریکایی‌ها، اونم فقط به خود گروه‌های نیابتی. با درود به شما و مردم عزیز ایران، بایستی این رو عرض بکنم که جمهوری اسلامی سعی کرده از طریق گروگانگیری و تهدید امریکا و کشورهای غربی رو تحت فشار بگذاره. ما دیدیم که همون گونه که در گذشته هم گروگان گرفتن، 6 میلیارد دلار آزاد شد. آقای حاجی زاده میاد اعلام میکنه
میکنه که این جنگ ممکنه که دامنش گسترش پیدا بکنه، امریکایی‌ها بیشتر میترسن و صحبت از آزاد کردن 10 میلیارد دلار دیگر میدن. پس جمهوری اسلامی این رو یاد گرفته که با این کار میتونه واکنش در حقیقت مورد نیاز خودش رو از ایالات متحده و کشورهای غربی به دست بیاره. اما اون چه که در این قطعنامه دارن میگن واقعا میخواد که رئیس جمهور امریکا یک همت عالی بیشتری به خرج بده، به عوض اینی که بیاد از سیستم خوشحال کردن جمهوری اسلامی پیش بره، از سیستم تهدید واقعی جلو بره که در حقیقت به جمهوری اسلامی بگه که تمامی مواضع امریکا رو شما مورد حمله قرار دادید، ما چشم پوشی کردیم، ولی از این به بعد دیگه نه. اگر جمهوری اسلامی پیامی رو دریافت بکنه که گزینه نظامی، هر چقدر که همه ما با اون امر مخالف هستیم چون میدونیم که مردم بیگناه ممکنه مورد تهدید قرار بگیرن، اما اگر این گزینه به صورت جدی به جمهوری اسلامی ابلاغ بشه، اونا همیشه نشون دادن یا نرمش قهرمانانه پیدا میکنن یا یه جام زهر. حالا تهدید به کنار، خیلی ها متعجب هستن به خصوص در اسرائیل که نه تنها تهدید نیست، یا 10 میلیارد دلار دیگر آزاد میشه. این مایه تعجب نیست واقعا؟ این مایه تعجب بسیاری هست، اما دولت امریکا الان داره از این سیاست پیروی میکنه که ما گرفتاری های خودمون رو در منطقه تعدادش رو بالا نبریم، چون از یک طرف میگن بالاخره مسئله اسرائیل هست و همونجوری هم که اعلام کردن حمایت بی‌شائبه از اسرائیل میکنن و مسئله اوکراین هنوز باقی مونده، بودجه برای ادامه فرستادن تسلیحات به اوکراین هنوز تصویب نشده. پس رئیس جمهور میگه من در حوزه امنیت ملی بسیار دردسر دارم. امروز هم با رئیس جمهور چین ملاقات داره، میخواد که بتونه اون روابط رو هم به حدی حداقل تحت کنترل بیاره. پس میگه برای اینکه ما بتونیم یک کار عمده‌ای رو از پیش ببریم، یک جنگ دیگه یا یک تخاصم دیگه ای رو دامن نزنیم. ولی تهران اینو به عنوان ضعف ترجمه میکنه. دقیقاً اشتباهشون در اینه که تهران این رو به عنوان یک ضعف میگذاره و میگه اینها هر کاری ما بخوایم انجام میدن، پس ما بیایم فشار و زورمون رو بیشتر بکنیم تا امریکایی ها بیشتر جا بزنن. این طرز فکر دولت امریکا به ضرر دولت اسرائیل خواهد شد در دراز مدت. ممنونم از شما شاهین سمی، کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ما. کنگره آمریکا به دنبال راهکارهایی برای جلوگیری از فروش نفت ایران. سناتور جونی ارنست به ایران اینترنشنال گفته لایحه جدیدی که در دست داره 150 میلیون دلار در اختیار وزارت امنیت میهنی آمریکا قرار میده تا دفتری برای تعقیب و مصادره نفت تحریمی ایران تأسیس کنه. خانم ارنست به همکارم آرش علایی گفته این دفتر توقیف و مصادره بخش عمده‌ای از نفت تحریمی ایران رو به عهده میگیره. به محض اینکه اون دفتر تأسیس بشه و توانایی اعمال تحریم‌ها رو پیدا کنه، انتظار داریم درآمدها افزایش پیدا کنه و این به معنای اعمال نظارت و ممنوعیت بیشتر خواهد بود. این فرصت خوبی برای ماست تا با اعمال فشار بر رژیم ایران صادرات آنها از جمله نفت را محدود کنیم. خود همکارم آرش علایی از کنگره به ما پیوسته. آرش، چه جزئیات بیشتری می‌دونیم در مورد سازوکار این دفتر؟ ببین، این تا حالا یادته تو برنامه تو فردادان بارها اومدم راجع به تحریمایی که جمهوری خواهان می‌خوان بذارن روی نفت ایران صحبت کردم. خیلیش بیشتر در حد حرف و تهدید بوده است. این اولین طرحی است که من می‌بینم یک راهکار عملی ارائه می‌دهد و مشخصاً همین دفتری که تو بهش اشاره کردی با بودجه 150 میلیون دلاری که سنا کمیته روابط خارجیش به نظر میاد اعضاش اکثرش باش موافقن 150 میلیون دلار بودجه بدهند یک دفتری تأسیس بشود. اما چیزهایی که خانم سناتور جونی ارنست به من گفت در مورد جزئیات این لایحه و من از خودشونم پرسیدم این رو که اصلا در تاریخ آمریکا سابقه ندارد این چیزی که الان دارد خانم جونی ارنست این لایحه میگوید. اولا درآمدزایی برای اون دفتر پیش بینی شده است، یعنی اون دفتر 150 میلیون دلار بودجه میگیرد ولی از فروش نفت ایران میتواند برای خودش تا نزدیک 0.5 میلیارد دلار درآمدزایی کند، به این معنی که اون پول به جیب کارمندان دفتر نخواهد رفت
ولی صرف توسعه دفتر خواهد شد. بنابراین شما اگر تصور بکنید هر کدوم از اون تانکرهایی که سوئز راجان یکیش بود که ما رفتیم کنارش و ازش گزارش گرفتیم، نزدیک 60 تا 80 میلیون دلار نفت جمهوری اسلامی رو هر کدوم از اون تانکرها این ور اون ور میکنن. اگر این دفتر تأسیس بشود میتواند برود سراغ نزدیک به روزی 1 میلیون بشکه 1 میلیون بشکه توقیف نفت جمهوری اسلامی به صورت تئوریک در بازار امروزی جهانی می شود نزدیک 25 تا 30 میلیارد دلار که این دفتر میگوید خواهد گرفت، مصادره خواهد کرد، فروش نفت انجام خواهد داد، بودجه‌ش رو واریز خواهد کرد به صندوق حمایت از قربانیان تروریسم که اکثرشون آمریکایی هستند یا آمریکایی ایرانی هستند. و در طول 44 سال گذشته هر جایی که جمهوری اسلامی هر گونه ظلم و فشاری به خانواده ایرانی آمریکایی انجام داده، اون خانواده ها بردن رفتن دادگاه حکم گرفتن، میتوانن از اینجا به بعد بیاین و پول نفت جمهوری اسلامی رو بخوان دریافت بکنن. بخش عمده ای از این مصاحبه هم اگر حالا بعداً در بخش‌های خبری گوش بکنید اختصاص دارد به اینکه خیلی خب حالا این دفتر هم الان خانم سناتور جونیس بودجه‌اش نوشتن تصویب شد تا دولت بایدن نخواهد اجرا بکند کنگره کار خاص دیگری بیشتر از این انجام نخواهد داد. و خانم جونیس به من گفت با اینکه قبول دارد این داستان رو، طرح و فکر ایشون این است که دولت بعدی آمریکا که به قول ایشون این چیزی که ایشون امیدوار است جمهوری خواه خواهد بود، از این داستان استفاده بکنه. 1 سال 2 سال وقت خواهد داشت دولت تا بخواهد حالا این دفتر رو بزند، آدم استخدام بکند، امکاناتش رو بگذارد. دولت بعدی جمهوری خواه، این دولت احتمالی جمهوری خواه، این میتونه یک برگ برنده بسیار محکم باشه علیه جمهوری اسلامی، چون همونجوری که من عرض کردم در تاریخ آمریکا سابقه ندارد برن یک کشوری رو بیارن نفتش یا یکی از محصولاتش رو بخواهن تحریم بکنن و بعد از اون هم بخواهن اون رو بفروشن. این سوالم پرسیدم از خانم سناتور جونیس در بخشی از گفتگوی خودم باهاش، ایشون به من چنین گفت. ما نیاز داریم تحریم‌ها را اعمال و جلو نفت ایران را بگیریم. با استفاده از این منابع مالی میتونیم بودجه صندوق قربانیان تروریسم را که برای قربانیان تروریسم مورد حمایت دولت‌ها ایجاد شده تأمین کنیم. ولی پیش از اون ما باید مطمئن بشیم بودجه‌ای که به وزارت امنیت داخلی، وزارت دادگستری و سایر نهادهای مرتبط با تحریم نفت ایران اختصاص می‌یابد را افزایش میدیم. بنابراین ریچارد بلومنتال همکار خوبی بوده. او دموکراته و از حامیان این لایحه 2 حزبی که ما امیدواریم بتونیم اون را به نتیجه برسونیم. اما بار دیگه میگم تاکید ما بر اعمال تحریم‌ها توانایی تأمین بودجه برای نهادهایی که تحریم می‌کنند و اطمینان از اینه که در نهایت این منابع به قربانیان تروریسم برسند. همچنان با آرش علایی هستیم از کنگره آمریکا. به نظر این نکته‌ای که گفتی خانم ارنسپت گفته که امیدوار در دولت بعدی جمهوری خواه دست به اقدام عملی بزنن حائز اهمیت هست، برای اینکه به نظر نمیاد دولت فعلی چندان علاقه‌ای به اقدامات این چنینی داشته باشه. و دموکرات‌های دیگر هم در کنگره به نظر میاد از دولت بایدن در این زمینه حمایت می‌کنند. مسئله این است که بله این داستان حملات به پایگاه‌های نیروهای آمریکایی در منطقه خیلی خوشایند آمریکایی‌ها نیست، بهش خیلی عادت ندارند، اما چاره دیگری هم ندارند. یعنی اگر قرار باشد که بخوان جلوی جمهوری اسلامی رو بگیرن یا باید نیروی بازدارندگی داشته باشند که جمهوری اسلامی رو در داخل خاکش هدف قرار بده. اون چیزی که آقای سناتور لینزی گرام میگوید که باید جمهوری اسلامی اگر شما بروید مناطقی رو در سوریه عراق بمباران کنید، چیزی که دولت بایدن انجام میداد، یه سری سرباز یا سری نیروهای سپاه قدس هست، نیروی جمهوری اسلامی اونها رو جایگزین خواهد کرد. برای جمهوری اسلامی خیلی سخت نخواهد. اما مسئله اصلی این است که دولت بایدن هم نگاه می‌کند 56 حمله تا به امروز انجام شده به نیروهای آمریکایی، یک دونه کشته هم نداده است. هیچ خسارت آنچنانی هم به بار نیاورده است. حتی گزارش هایی که ازش میخونید در مورد اینکه چه اتفاقی دارد در اون منطقه میافتاد، به نظر نمیاد هیچ کدوم از مقامات ارشد آمریکایی در این زمینه دچار ترس شدید باشند
که فردا ممکن است مثلا 100 تا سرباز از دست بدهند. و یک بار دیگه هم عرض کردم که تحلیلایی که در اینجا شنیدم این است که شما اگر میروید پیکنیک میرید بیرون از خانه با پشه ها به شما حمله میکنن، شما یه پشه بند میذارید دیگه، شلیک نمیکنید پشه ها یا مثلا موشک بخواید بزنید. خیلی نیروهای جمهوری اسلامی به نظر نمیآید که اون تیغشون برنده بوده باشد. 56 بار حمله، آزار و اذیت به حساب میآید، اما فعلا تلفاتی برای آمریکا به بار نیاورده است. ممنونم از تو همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا. در ادامه واکنش‌ها به آزادسازی 10 میلیارد دلار از دارایی‌های مسدود شده ایران، ران دسنتس فرماندار فلوریدا و یکی از نامزدهای جمهوری‌خواهان برای انتخابات ریاست جمهوری آمریکا گفته در حالی که ایران همچنان پناهگاه امنی به گفته او برای رهبر القاعده است و نیروهای نیابتیش به نیروهای آمریکایی حمله می‌کنند، این پول باج دیگری به جمهوری اسلامیه. بیل هگرتی سناتور جمهوری‌خواه هم گفته این اقدام در حالی که تروریست‌ها و شبه نظامیان تحت حمایت ایران همچنان به حمله به پرسنل آمریکایی در عراق و سوریه ادامه میدن جنون‌آمیزه. رویترز به نقل از مقامات آمریکایی گفته تهران میتونه از پول‌های آزاد شده فقط برای تراکنش‌های غیر تحریمی و بشردوستانه مثل خرید دارو، مواد غذایی و محصولات کشاورزی استفاده کنه. بهنام بنطالبلو کارشناس روابط بین‌الملل اینجا در استودیو با ماست. آقای بنطالبلو، زمان بندیش هم عجیب پس اینطور نیست حالا موقعی که پول‌های قبلی رو آزاد کردن برای آزادی گروگان‌ها تا حدودی دست کم از نظر دیپلماتیک میشد فهمید که چه دستاوردی برای دولت آمریکا متصور هست. الان وسط این جنگ اسرائیل و غزه آزادسازی این پول خیلی ها رو متعجب کرده. مرسی از دعوتتون فرداد خان. البته باعث تعجب هم آنچنان هم نداره. یعنی این مجوز که قبلا 4 ماه پیش، یعنی قانونا 120 روز پیش داده شده بود، قرار بود که یا دوباره تمدید بشه که همینطور که دیدیم وسط این جنگ تمدید شد، یا اینی که معاف باشه عراق دوباره مجبور بلوکی کردن 100% این پولا باشه. مشکل اینجاست اینه که آمریکا در حالی که سعی کرده یک بازدارندگی نوین رو در منطقه ایجاد کنه، سعی کرده حداقل لفظی یا پوزیسیون یک منطق جدیدی رو علیه جمهوری اسلامی ایران ارائه کنه، مخصوصا با سنگین تجهیزات نظامی بیشتر آوردن در منطقه مانند شناورها و مانند چیزهای دیگه و بلوک کردن این حملات پهپادی و موشکی جمهوری اسلامی و شبه نظامی هاشون، هنوز نتونسته بره سر اصل مطلب. یعنی هنوز نتونسته از مجوز دادن به دور زدن از تحریم ها یا اجازه دادن حامیان ایران از خرید منابع برقی ایران، هنوز نتونسته این سیاست رو اصلاح بده. یکم عجیب نیستش برای اینکه حالا اگر اینو بخوایم به همون سیاست چماق و هویج تمثیل بدیم، به نظر میاد که تعداد هویجا خیلی زیاد داره میشه. متأسفانه همینجور بوده از زمانی که جو بایدن اومده بود سر کار که اینا اصلا ذاتاً و چند بار در برنامه عرض کردم از لحاظ فلسفه عقیدهشون این بود که شما کاردار نیست با جمهوری اسلامی. ما بایستی به اصطلاح هویج بدیم، بایستی مثلا باج بدیم که صلح رو بخریم در منطقه و دیدیم که چقدر کوتاه‌بینانه این منطق بود. ماجرای مقاله فورن افیرز خود مشاور امنیت ملی آمریکا، مقاله آقای جیک سالیوان زمانی چاپ شده بود یا زمانی متن کتبیش تصویب شده بود، زمانی که این نوع حملات پنجاوندی 55 56 تا در عراق و سوریه رخ نداده بود، ولی در عرض 3 هفته دیدیم چقدر موضوع از این ور به اون رو شده منطقه. فکر می‌کنید در تهران چطور این رو ترجمه خواهند کرد؟ مشاوران ارشد علی خامنه‌ای در سپاه پاسداران خود او وقتی می‌بینن که خیلی خب یک همچین حمله بی سابقه‌ای به اسرائیل صورت گرفته، در شمال اسرائیل حزب الله که گروه نیابتی مورد حمایت ماست داره راکت پرانی می‌کنه، در این سو یمن داره موشک و پهپاد میفرسته به اسرائیل، گروه‌های نیابتی ما در عراق و سوریه منافع آمریکا رو مورد هدف قرار میدن. واکنش آمریکا 1-2 بار به خود همین گروه‌های نیابتی است و در این حال هم پول‌های ما رو آزاد میکنن. چه تصویری از توان و قدرتشون در منطقه به اونها میده؟ متاسفانه به این جناح اولترا دست راستی میشه گفت و این نوع مشاورها مانند ولایتی، مانند آدمای دور افتاده مثل جلیلی و اینا، این ثابت میکنه که فشار حد اکثری اتفاقا کاربرد داره، اتفاقا نشون میده که میتونه طرفو یک هول بده به عقب
عقب و ترس من از اینه که جمهوری اسلامی هی گمبل کنه هی مثلا هزینه های بیشتری رو واسه این شبه نظامیا بده که اینا هم از لحاظ راکتی، هم از لحاظ موشکی، هم از لحاظ پهپادی حمله کنن به این پایگاه‌های آمریکایی در عراق و سوریه و یک کشته بدن، از طریق اون کشته یه جنگی که هیچ کس نخواد رخ بده. متاسفانه دولت مردان ایران فکر میکنن که آمریکا تا ابد عقب میکشه. ممنونم از شما بهنام بن طالبلو اینجا در استودیو با ما. مرسی از دعوتتون. ارتش اسرائیل گفته از بیمارستان شفا سلاح و زیرساخت‌های نظامی حماس رو پیدا کردن. به گفته ارتش اسرائیل هنوز نشانه‌ای از نگهداری گروگان‌های حماس در این بیمارستان نیست. ارتش اسرائیل همینطور میگه عملیات در این بیمارستان بعد از تخلیه بخش‌های مربوط انجام شده و در ادامه عملیات قرار تجهیزات پزشکی به داخل بیمارستان منتقل بشه. یکی از پزشکان این بیمارستان از لحظه ورود ارتش میگه. اوایل دیشب اونها شروع به بمباران تیراندازی در اطراف و داخل بیمارستان کردند. صدا واقعا وحشتناک بود. تانک‌ها اطراف بیمارستان حرکت می‌کردند. یه تانک بزرگ از دروازه اصلی شرقی وارد بیمارستان شد و مقابل بخش اورژانس بیمارستان ایستاد. انواع سلاح‌ها رو اطراف بیمارستان استفاده کردند و مستقیم بیمارستان رو هدف قرار دادند. بخش سرپایی به طور مستقیم هدف بود و طبقه 4 ساختمان اصلی هم همینطور. به یکی از اتاقهای بیمارها تو طبقه 4 شلیک شد. خوشبختانه کسی زخمی نشد. همه واقعا وحشت زده بودن. اونها به مدیریت بیمارستان گفتن که ما می‌خوایم وارد دونه به دونه ساختمان‌های الشفا شیم و همه جا رو بررسی کنیم. رویترز گفته قطر به دنبال مذاکره برای توافقی بین حماس و اسرائیل شامل آزادی حدود 50 گروگان غیرنظامی از غزه در ازای آتشبسی 3 روز است. به گزارش رویترز این توافق که با آمریکا هماهنگ شده همینطور باعث آزادی بعضی زنان و کودکان فلسطینی از زندان‌های اسرائیل میشه و میزان کمک‌های بشردوستانه مجاز به غزه رو هم افزایش میده. گزارش میگه گرچه حماس با کلیات این توافق موافقت کرده اما اسرائیل هنوز موافقتی اعلام نکرده و در حال مذاکره درباره جزئیاته. همکارم بابک اسحاقی از تل‌آویو با ماست. بابک، چه اطلاعات بیشتری داریم در مورد این توافق احتمالی برای آزادی گروگان‌ها؟ مهمترین نکته اون این هستش که این جدیترین معامله و توافقی هستش که تا کنون پس از 1.5 ماه که از جنگ میگذره روی میز هستش. قرار بود توافقهای دیگری هم برقرار بشه، یک بار با میانجیگری مصر، یک بار با میانجیگری قطر، اما این بار که این توافق قرار هست با میانجیگری قطر انجام بشه به نظر میاد که در عرض 48 یا 72 ساعت آینده به انجام برسه. مقاماتی که نخواستن نامشون فاش بشه به رسانه‌های اسرائیلی گفتن که به طور جدی اون را بررسی میکنن و به صورت مثبت به اون نگاه میکنن. آنچه که میدانیم این هستش که قرار هستش که حماس 50 زندانی زن و بچه را آزاد بکنه. در کنار اون اسرائیل از حماس میخواهد که این زن و بچه ها کسانی نباشن که بچهشون بمونه مادر بیاد یا برعکس، باید همه خانواده باشن، زنان و کودکان باشن. و در کنار اون اسرائیل 150 تن از زنان فلسطینی که در اسرائیل زندانی هستند و نوجوانان زیر 18 سال که دست به قتل نزدن در اسرائیل را در مقابل آزاد میکنه. همچنین مقداری سوخت به نوار غزه اسرائیل میرسونه و در کنار اون 5 روز آتش بس هم اعلام میشه. در اسرائیل گفته میشه که آزادی اسرا به صورت ضربه‌ای خواهد بود و گام به گام هر روز از آتش بس یک گروهی آزاد میشن. حماس میخواست که قبلش آتش بس شروع بشه و بعد معامله انجام بشه، اما اسرائیل گفته تا لحظه‌ای که اولین اسرائیلی پاش را در داخل اسرائیل نظاره آتش بس انجام نخواهد شد و همچنان جنگ ادامه پیدا خواهد کرد و تنها با آزادی گروگان‌ها ضربه ها شروع خواهد شد. در کنار اون در اسرائیل میگویند که پس از این معامله امکان داره که توافق‌های دیگری هم در راه باشه، اما اسرائیل در حال حاضر
پس از این 5 روز فرداد به شدت دوباره حملات خودش را آغاز خواهد کرد. امروز اعلامیه هایی بر شهر خان یونس از طرف ارتش اسرائیل فرود اومد. خان یونس در جنوب نوار غزه قرار داد، جایی که تاکنون اسرائیل در اونجا عملیات زمینی انجام نداده و از مردم اونجا خواستن که خونه های خودشون را خالی بکنن و به جاهای دیگر برن. در کنار اون همانطوری که گفتی بیمارستان ها تقریبا بررسی و بازجویی اونها به پایان رسیده. اسرائیل نشان داد که در زیر بیمارستان شفا که از بزرگترین بیمارستان ها چقدر اسناد، مدارک، سلاح‌هایی در اونجا بوده، اما هیچ رمزی از وجود گروگان ها در اونجا اسرائیل پیدا نکرده. در کنار اون سمبل های حکومتی حماس هم همچنان منفجر میکنه اسرائیل اونها را. امروز پارلمان قانونگذاری حماس را که چندی پیش در اونجا سربازان اسرائیلی عکس گرفته بودن را کاملا اسرائیل منفجر کرد. همچنین خانه اسماعیل هنیه با اینکه خودش در قطر هستش اما یک خانه بسیار بزرگ و مجللی در غزه داره، در شهر غزه، اون هم امروز منفجر شد. همانطوری که گفتم جنگ همچنان ادامه داره و در افکار عمومی امروز منتظر این هستن که ببینن که آیا این معامله انجام میشه یا نه. معامله گروگان ها بسیار برای افکار عمومی در اسرائیل سخت است. پس از آنچه که حماس اون را به عنوان یک دستاورد و یک پیروزی در 7 اکتبر به فلسطینیان نشان داد، اتوبوس هایی که از اسرائیل خارج میشن و زندانیان فلسطینی در اون هستن، این هم میتونه یک پیروزی برای سازمان حماس باشه که به فلسطینی ها نشون بده. بابک ساقی، خبرنگار ما در تل آویو، ممنونم. دومین روز راهپیمایی خانواده‌های گروگان‌های اسرائیلی از تل آویو به سمت اورشلیم در حالی ادامه داره که هنوز سرنوشت گروگان‌ها و مذاکرات برای آزادی اونها مشخص نیست. همکارم امید حبیبی نیا ساعتی پیش با شاول لوی پدر بزرگ ناما لوی در حین این راهپیمایی گفتگو کرده. ناما لوی سرباز زن اسرائیلی که در حمله 7 اکتبر حماس در مرز غزه به گروگان گرفته شد و ویدئوی او در حالی که مجروح شده و دستانش بسته شده بود و از پشت یک جیپ بیرون کشیده شد ساعتی بعد از حمله در شبکه‌های اجتماعی منتشر شد. این همه مردم پشت سر من رو می‌بینی؟ این یه راهپیمایی اعتراضی نیست. این یه راهپیمایی برای کسانیه که 40 روز حماس اونا رو بوده و در غزه به گروگان گرفته. این روز دوم راهپیمایی از تل آویو به اورشلیمه و ما امیدواریم وقتی که روز شنبه به دفتر نخست وزیری رسیدیم نتانیاهو بیاد و با ما حرف بزنه. ما از دولت می‌خوایم که هر کاری میتونه انجام بده تا همین الان گروگان‌ها رو به خونه برگردونه. میدونم که همه نگران وضعیت اونا هستن، ولی ما میخوایم بگیم که این موضوع باید همین الان انجام بشه. صدها نفر در این راهپیمایی شرکت دارن و امیدوارم که هدف اصلی دولت آزاد کردن اونا باشه. نوه من ناما 19 ساله و سرباز ارتش اسرائیل در مرز غزه بود که ربوده شده. او یکی از 10 نفریه که حماس اونا را گروگان گرفته. افراد سال خورده، بچه‌ها و بیماران هم در بین اونها هستن. وقتی من تصویر ناما رو دیدم که اسیر شده بود یه احساس دوگانه داشتم. از یه طرف خیالم راحت شده بود که او زنده است و از طرف دیگه ناراحت بودم که اینجوری با دست بسته به گروگان گرفته شده. امید ما اینه که او هم از نظر جسمانی و هم روانی قوی بمونه تا این مصیبت تموم بشه. من دارم پیاده میرم به اورشلیم و آرزوم اینه که وقتی با این راهپیمایی به اونجا رسیدم نوه من و بقیه گروگان‌ها هم آزاد بشن. این الان آرزوی منه. گفتگوی همکارم بود امید حبیبی نیا با پدر بزرگ یکی از گروگان‌های در دست حماس. ساعتی پیش نسرین ستوده وکیل و فعال حقوق بشر از زندان آزاد شد. خانم ستوده پیشتر در هنگام مرخصی استعلاجی زمانی که بدون حجاب اجباری در مراسم خاکسپاری آرمیتا گراوند حضور پیدا کرده بود توسط ماموران امنیتی بازداشت شد. دوشنبه 12 نوامبر بنیاد آلمانی آلیس شوارتز نخستین جایزه زنان قهرمان رو به نسرین ستوده اهدا کرد. منصوره شجاعی فعال و پژوهشگر حقوق زنان از لاهه هلند با ماست. خانم شجاعی چه شد که او را آزاد کردن؟
خیلی اتفاق خوبی بود که او را آزاد کردن و ما واقعا امیدواریم که باقی زندانیان سیاسی هرچه زودتر آزاد بشن. در اینکه چه اتفاقی میفته برای اینکه یک زندانی آزاد بشه عوامل زیادی درگیرن. اولین عامل مقاومت خود زندانیه، بعد ما برمیگردیم به اعتراض جامعه مدنی داخل کشور، افکار عمومی داخل کشور، ایرانیای خارج کشور و بعد حمایت‌های نهادهای بین‌المللی، نهادهای حقوق بشری که ما متأخرترینش آلیس شوایتزر بود که در روز دوشنبه این جایزه رو به نسرین ستوده داد و من شخصا اونجا بودم، این افتخار رو داشتم که از طرف نسرین این جایزه رو بگیرم و واقعا مشاهدات خودم رو از یک حرکت مدنی از طرف یک نهاد مستقل فمینیستی، صرف نظر از این که ما چقدر با دیدگاه‌های خانم شوایتزر، با فمینیسم خانم شوایتزر نزدیکی داریم یا نداریم، ولی چیدمانی که ایشون انجام دادن برای این جایزه، جلب توجه افکار عمومی، جلب دولت محلی یعنی شهردار برلین و در واقع محل برگزاری که تالار شهرداری برلینه، اینها همه چیدمانیه که اتفاق میفته برای اینکه یک نهاد مستقل آلترناتیو فمینیستی بتونه توجه افکار عمومی جهان و به ویژه دولت آلمان رو که خب مثل باقی دولت‌های غربی متاسفانه در این اواخر ما می‌بینیم که تا حدودی نقض حقوق بشر در ایران رو دارن تاخت میزنن با بعضی از معاملات پشت پرده، ولی حرکت این نهاد و انتخاب نسرین برای این جایزه و نوع برگزاری این به نظر من بی تأثیر در آزادی نسرین نبوده. آیا نشانه‌ای به نظرتون وجود داره که حکومت داره تغییر روی کردی نشون میده از خودش در مقابل فعالان حقوق بشر؟ ببینید یک میدانیه که یک جدال نابرابری در ظاهر داره توش اتفاق میفته، یعنی فعالای حقوق بشر به ویژه زنان در میدانن، ابزار این فعالا تنشونه، بی‌دفاع بودنشونه، ولی حقانیتشونه، در واقع سلاحی که دارن حقانیتشونه، خشونت پرهیزیشونه، نافرمانی مدنیشونه و از اون طرف حکومت که سراپا مسلح و با ابزار سرکوب داره با اینها مواجهه میکنه و در این مواجهه پیروز واقعی نشون داده شده که تلاشگرا هستن. شما ما نمیتونیم گریه نکنیم برای جانباخته هامون، ما نمیتونیم دل نسوزونیم برای زندانیامون، برای اونهایی که شغلشون رو از دست دادن، اخراج شدن، اما شما روند جریان رو که میبینید که به هر حال به طرف تغییر افکار عمومی، به طرف پیروزی های هر چند کوچک داره پیش میره که این نشون از تغییر، در واقع نشون، من اینطوری بهتون بگم، قدرت جامعه مدنیه. ببینید نسرین امشب اولین جمله‌ای که گفت بعد از آزادی در مکالمات خصوصی با خانواده‌اش، با خوشحالی گفت من از لحظه‌ای که در مراسم آرمیتا دستگیر شدم تا همین الان که خونه رسیدم حجاب اجباری نداشتم. ببینید یک زندانی که رو زمین کشوندنش، کتکش زدن، با خانم منظر زرابی که خودش مادر 4 بچه جانباخته توی اون پرواز داغداره، اون میزان فشار بهش میاد ولی پیروزیشو این میدونه و تأسفش رو اینطوری بیان میکنه که وقتی خبر آزادیم اومد، رسید توی بند، رسید توی اوین، سرمو گذاشتم رو شونه مهوش شهریاری و حق گریه کردم و از خجالت مهوش شهریاری گریه کردم که چرا یک زن 70 ساله برای بار دوم باید این میزان زندان طویل مدت رو تحمل کنه و من آزاد بشم و بعد نگران باقی زندانیای سال خورده تره، مثل ناهید تقوی، مثل اون فعال کارگری معروف که الان اسمشون خاطرم نیست، خانم نرگس
که به هر حال یکی از فعالان کارگری هستند، یا همین خانم ناهید نسرین جوادی یا فریبا کمال آبادی، بعد نگران بچه‌های جوان، از یه طرف نگرانیش برای بچه‌های مسن، از یه طرف بچه‌های جوان، فعالای محیط زیست، فعالای کارگری. و یعنی میدونید در واقع این مبارزه داره راه خودش رو میره. این مثل یک بومه، مثل یک اکوسیستمه که هیچ چیزی، هیچ حرکتی مانع حرکت نوع بوم نوع در واقع دیگه ای نمیشه، چه تو زندان، چه تو خیابون، چه تو منطقه. حکومت فکر کرد با جریان فلسطین، در واقع با اون عزایی که مردم خاورمیانه همه ما برای فلسطین داشتیم میشه فراموش کرد بخش‌هایی از مبارزات زنان رو، ولی زنان ما نشون دادن که همونطور که میشه برای در کنار مادر فلسطینی ایستاد، میشه در کنار مادر افغان ایستاد، میشه از افغان ستیزی در ایران در واقع اعتراض کرد، میشه زن زندگی آزادی رو پیش برد. اینها همه پیروزیه بدون اینکه اتکا داشته باشه به یک قدرت غربی و یا به یک دولت و یا به یک دیپلماسی بین المللی. با تکیه بر در واقع توان نیروهای داخلی و حمایت جامعه مدنی خارج کشور، این جریان داره راه خودش رو خوب پیش میره. دیره، طول میکشه، هزینه زیاد دادیم، ولی به اندازه هزینه، 2 برابر هزینه، 10 برابر هزینه ما شاهد مقاومت هستیم. یعنی در واقع رویارویی سرکوب و مقاومت، سنگینیش رو ما در سنگینی این ترازو رو ما توی مقاومت مردم به ویژه زنان می‌بینیم. سپاسگزارم از شما. منصوره شجاعی، فعال و پژوهشگر حقوق زنان از لاهه هلند. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا در آستانه دیدارش با شی جین پینگ گفت چین در حال حاضر با مشکلاتی واقعی دست به گریبانه. بایدن گفته رئیس جمهوری شی نمونه دیگری از این امر که تثبیت دوباره رهبری آمریکا در عرصه جهانی چگونه رخ میده. این اظهارات در حالی مطرح میشه که پیشتر رسانه‌ها و تحلیلگران متعددی دیدار این دو رهبر رو که امروز در سان فرانسیسکو انجام میشه رو فرصتی برای کاهش تنش و اصطکاک در روابط پکن و واشنگتن توصیف کرده بودند. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت، با مساق معماریان نقاط اختلاف و تنش بین دو کشور بسیار زیاد هست. چقدر فکر می‌کنید که این دیدار که الان در سان فرانسیسکو در جریان میتونه یک مرهمی بذاره بر بعضی از این زخمایی که داره کهنه میشه؟ دیدار تاریخی هست. این دیدار در طی دهه‌های گذشته تا این اندازه روابط چین و ایالات متحده اینقدر تیر و تار نبوده. موارد اختلافی که دارن بسیار زیاد هست. در برخی از حوزه‌ها تا سرحد روی رفته این اختلافات، در خصوص مسئله تایوان. ولی کارشناسان روابط آمریکا و چین اعتقادشون این هستش که نفس برگزاری این دیدار بسیار مهم هست و با توجه به تهدیداتی که وجود در سطح جهانی، با توجه به حوزه‌های رقابتی که ایالات متحده و چین تجربه می‌کنن، نفس این دیدار مهم است. خود آقای شی در یک دیداری که با یک هیئت دیپلماتیک از کنگره آمریکا ماه گذشته داشت گفته بود که موارد همکاری آمریکا و چین بسیار زیاد هست و برای اینکه همکاری نکنن دلیلی واقعا وجود نداره. برای نگاه چین هم به این هستش که باید یک جوری از تنش‌های کنونی کاسته بشه. برای اقتصاد چین قطعاً بسیار مخرب هستش که این تنش‌ها و این رقابت‌ها به سمتی بره که باعث بشه که یک اقداماتی انجام بشه که به حال اقتصادشون صدمه بخوره، نمیتونن تاب تحمل داشته باشن از در این خصوص توجه به مشکلاتی که در حوزه اقتصاد داخلی خودشون دارن. برای ایالات متحده هم واقعاً خب با توجه به حوزه‌های درگیری که در سطح جهانی داره اساساً به صرفه نیستش که بخواد که این رقابت‌ها به سمت بحرانی بره. بنابراین اون چیزی که انتظار دارن این هستش که اولا انتظارات خیلی پایین هست، ولی همین انتظارات پایین این هستش که به هر حال همین دیدار مهم هست. در یک برخی از حوزه‌ها به توافقاتی خواهند رسید و زمینه‌هایی رو برای همکاری در حوزه‌های مختلف ایجاد خواهند کرد. یکی از مسائلی که در قرار است همکاریشون از سر بگیرن ارتباطات میان
نیروهای نظامی آمریکا و ارتش آمریکا و ارتش چین هستش که سال گذشته پس از سفر خانم نانسی پلوسی رئیس کنگره آمریکا به تایوان در واقع قطع شد از طرف چین. خب خود همین که از دستاورد خواهد برای از جهات مختلف پیش گفتش که دیدار تاریخی است. در مقایسه با روسیه، چین خیلی محتاطانه تر عمل کرده در این جنگ فعلی بین اسرائیل و حماس، ولی در این حال چقدر فکر میکنید که ممکنه خیلی هم بعدشون نیاد از اینکه ایالات متحده درگیر بحران دیگری در خاورمیانه بشه تا توجهش برخلاف اون چیزی که روی کرده فعلی دولت هست از اقیانوس آرام دوباره متوجه خاورمیانه بشه؟ فرق چین با روسیه این هستش که اقتصاد چین با آمریکا یک تنگاتنگ هستش. بیشتر از 600-700 میلیارد دلار در سال هستش تجارت و از نظر میزان مراودات تجاری به نحوی هستش که صدمه خوردن اقتصاد آمریکا تاثیر مستقیم میذاره روی اقتصاد چین. بنابراین به لحاظ کلی چین در طی ماه گذشته نشون داده که به هر حال خواهان افزایش تنش‌ها نیست، هرچند که در خصوص مسئله تایوان مسئله خیلی بحرانی شد با توجه به مانورهای نظامی چین اطراف تایوان، ولی هیچ وقت از کنترل خارج نشد. این چیزی هستش که مقامات ایالات متحده رو امیدوار کرد که بتونن که مسیر رو پیدا کنن که بتونن با چین صحبت بکنن و موارد اختلاف نظرشون رو در حداقل کانالایی داشته باشن که در خصوص موارد اختلاف نظر صحبت بکنن. به همین خاطر هستش که بلینکن مثلا سفر کرد به چین، به همین خاطر است که وزیر خزانه‌داری آمریکا سفر کرد به چین و در حوزه‌های مختلف ما می‌بینیم که همه هدف این بوده که کانال‌های ارتباط رو باز نگه دارن، حوزه‌های همکاری رو گسترش بدن و سر حوزه‌هایی که اختلاف نظر دارن یا رقابت دارن گفتگوها رو مطمئن باشن که میتونن که ادامه بدن. چون در طی سال گذشته از سر مسئله تایوان گرفته تا موضوع هوش مصنوعی و الان مثلا مسئله استفاده از هوش مصنوعی در صنایع نظامی هسته‌ای موارد مختلفی هستش که قطعاً خب کار دشوار و طاقت فرسایی هست که به توافق برسن، ولی به نظر من روحیه‌ای که در این جلسه وجود داره و بحثایی که مطرح شده نشون دهنده این هستش که دو تا کشور میخوان که ریسک رقابت رو پایین بیارن و از خطراتی که ممکن است که رقابتشون داشته باشه اون خطرات رو کاهش بدن و به هر حال دستورکار جدیدی رو در روابط دو کشور آغاز بکنن. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از دیترویت. فرانسه حکم بازداشت بین‌المللی بشار اسد رئیس جمهوری سوریه رو به اتهام همدستی در حملات شیمیایی در سال 2013 صادر کرده. یک منبع قضایی با جنایت علیه بشریت خواندن این همدستی گفته اسد همچنان مظنون به همدستی در جنایت جنگی حمله به مخالفان رژیم در اوت 2013 در نزدیکی دمشق که به موجب اون بیش از 1400 نفر کشته شدند. یک واحد دادگاه پاریس مربوط به جنایت علیه بشریت از سال 2021 در حال تحقیق در مورد حملات شیمیایی. پگاه بنی هاشمی، پژوهشگر حقوق در دانشگاه شیکاگو از شیکاگو با ماست. خانم بنی هاشمی، چقدر قلمرو قضایی واقعا داره این دادگاه فرانسه برای یک پیگیری بین‌المللی یک رئیس حکومت خارجی؟ درود. به هر حال قلمرو از جهت صلاحیت جهانی داشته که نسبت به این موضوع اقدام کرده، اما باید این موضوع رو خاطر نشان بکنیم که این یه مسئله خیلی مهمیه در عرصه حقوق بین الملل هست که اتفاق افتاده. معمولا در عرصه حقوق بین الملل غیر از دیوان کیفری بین المللی کشورها زیاد تمایلی ندارن که در این باره بخوان اظهار نظری بکنن یا پرونده های این چنینی رو نسبت به اون روی خوش نشون بدن و بخوان پیگیری بکنن. اینو باید به تاکید بکنیم که سوریه جزو دیوان بین المللی کیفری نیست، بنابراین از این جهت امکان پیگیری این مسئله در دیوان وجود نداشته. اما این وکیلی که در کشور فرانسه دست به این ابتکار زده و خواسته که در واقع کشور فرانسه و سیستم قضاییش از صلاحیت جهانی خودش استفاده بکنه و مسئله پرونده‌ای رو علیه جنایت علیه بشریت برای بشار اسد باز بکنه، خواسته که در واقع یک خیز بلندی برداره برای اینکه مسئله جنایتی که در سال 2013 اتفاق افتاد و خیلی ها بر این باور هستن که بشار اسد و رژیمش از تسهیلات شیمیایی علیه غیر نظامیان استفاده کرد همچنان پیگیری بشه. اینکه چقدر کشورها در این رابطه با کشور فرانسه
همکاری خواهند کرد در این صورت که مثلا بشار اسد به کشور اونها مسافرتی داشته باشه و در این صورت بخوان اقدام قضایی بکنن، بخوان اون رو دستگیر بکنن، قطعا یک بحث چالشی خواهد بود. برای اینکه یادمون نره که بشار اسد همچنان در واقع در یک مقام دولتی کشور سوریه هستش و در این مقام معمولا مقامات در واقع از مسئولیت قضایی هم برخوردار هستند. به این مسئولیت اشاره کردید، به گمانم نکته مهمی است، چون حتی اونهایی هم که در این مدرسه قلمرو بین‌المللی دنبال میکنن موضوع حقوق بین‌الملل رو، همچنان میگن که کسانی که رئیس دولت هستن، رئیس حکومت هستن، میتونن از مسئولیت سیاسیشون استفاده کنن. خب ببینید، این دقیقاً همیشه و همونطور که اشاره کردم قطعاً یه بحث چالشی خواهد بود، برای اینکه به این دلیل کشورها تمایل ندارن که سران دولت‌های دیگر رو مورد محاکمه قضایی قرار بدن، برای اینکه هر کدوم از اونها میتونن تصور بکنن که روزی این اتفاق برای کشور خودشون و حتی برای خودشون به عنوان یک سیاستمدار این اتفاق بیفته. بنابراین به همین دلیل هستش که نسبت به این موضوع خط و مرزهای خیلی جدی وجود داره. اما این که کشور فرانسه دست به این ابتکار زده و این مسئله رو کنار گذاشته و مسئله جنایت علیه بشریت رو در اولویت کار خودش قرار داده و قبول کرده که در این رابطه اتهام قضایی وارد بکنه به یک دولتمرد سیاسی، قطعا میتونه یه مسئله خیلی مهم باشه. ما ایرانی ها به خصوص همیشه نسبت به این مسئله خیلی علاقمند هستیم، برای که خودمون با مسائل جنایت علیه بشریت یه جورایی دست و پنجه نرم می‌کنیم و دوست داریم همیشه بدونیم که آیا سران در واقع جمهوری اسلامی رو هم میتونیم به این ترتیب مورد محاکمه قرار بدیم یا نه. حالا باید ببینیم که در واقع کشور فرانسه این رویه‌ای رو که پیش گرفته تا کجا میتونه ادامه بده. در دیوان بین‌المللی کیفری در حال حاضر 2 نفر هستن که در این شرایط در این شرایط به سر میبرن، نسبت به اونها اتهام قضایی وارد شده. یکی ولادیمیر پوتین هست و عمر البشیر از سودان هست. اما همونطور که اشاره کردم، به این دلیل که سوریه در واقع عضو دیوان نبوده، این وکیل دست به این ابتکار عمل زده و از کشور فرانسه خواسته که این مسئله رو پیگیری بکنه. قطعا یکی از پرونده‌های پرچالش حقوق بین‌الملل در آینده خواهد بود. ممنونم از شما. پگاه بنی هاشمی، پژوهشگر حقوق در دانشگاه شیکاگو. دیوان عالی بریتانیا طرح دولت این کشور برای انتقال پناهجویان به رواندا رو غیرقانونی خونده. دادگاه در حکمش گفته برای بازگرداندن پناهجویان به کشورهاشون از رواندا امکان داره که اونها با خطر مواجه بشن. بنابراین خواسته وزیر کشور مردود شناخته شده. در همین حال ریشی سوناک گفته ما حکم رو دیدیم و اقدامات دیگر رو مد نظر قرار میدیم. بر اساس این طرح قرار بود که کسانی که با قایق و یا راههای دیگر خودشون رو به بریتانیا میرسونن برای رسیدگی به درخواست پناهندگیشون به رواندا منتقل بشن. امروز دادگاه عالی گفته که سیاست رواندا به مجموعه ای از تغییرات نیاز داره تا قانونی باشه. من با این تصمیم موافق نیستم، اما به اون احترام میذارم و میپذیرم. حاکمیت قانون اساس دموکراسی ماست. ما برای تمام نتایج این پرونده آماده شدیم و بنابراین ما روی یک معاهده بین‌المللی جدید با رواندا کار کردیم. کاوه بهشتی زاده، وکیل مهاجرت و پناهندگی از لندن. با مساق بهشتی زاده، از اظهارات نخست وزیر بریتانیا در ساعت‌های گذشته و اعضای نزدیک به او در کابینه به نظر نمیاد که خیلی به دنبال سرنهادن بر این حکم دادگاه باشن. کاملا درست هستش. حرفایی که آقای سوناک 1 ساعت پیش زدن بسیار جای نگرانی هستش و این به نظر میاد که فکر نکنم رأی دادگاه رو قبول کنم و فکر نکنم همین راحتی کوتاه بیان. آقای سوناک یک سیاستمدار راست افراطی هستش و به دلیل سر کار اومدنش هم یکی از قولهایی که به مردم بریتانیا و حزبش داد این بود که این اومدن از طرف قایق به بریتانیا رو ختم میکنه و این راه خطرناک رو میبنده. تنها امیدش هم به این مسئله رواندا بود که به عنوان یک عامل بازدارنده باعث بشه که پناهجویان به کشور بریتانیا نیان. نظریه اینطور بود که اگر بتونن این مسئله رو قانونی نشون بدن و دادگاه بگه که این مسئله قانونی هستش و پناهجویان رو به کشور رواندا بفرستن، بتونن از این طریق از این عامل بازدارنده استفاده کنن و پناهجویان کمتری به کشور بریتانیا بیاد.
برنامه‌های دولت بریتانیا توسط دادگاه غیرقانونی اعلام شد. وکلای حقوق بشر، جامعه بریتانیا، مؤسسه‌های حقوق بشری همه گفتن که این برنامه غیر انسانی، غیر اخلاقی و غیر قانونی هستش، ولی متاسفانه دولت اصلا گوش نداد تا امروز که دیوان عالی کشور رأی داد که فرستادن پناهجویان به رواندا یک برنامه غیر قانونی هستش و دولت بریتانیا نمیتونه این کار رو انجام بده و اینکه تصمیم بگیره که تمام قوانین بریتانیا، تمام قوانین بین الملل رو زیر پا بذاره و به یک کشور دیکتاتور تبدیل بشه که اون موقع بتونه پناهجویان رو به کشور رواندا بفرسته. ممنونم از شما. کاوه بهشتی. ببخشید هنوز فرصت داره، من گمان کردم دیگه به آخرای برنامه رسیدیم. آقای بهشتی زاده، میدونم که بالاخره دیوان عالی در بریتانیا نسبتاً نهاد جدیدی است، از 2009 به اینور تأسیس شده. چقدر این چالشی که الان نخست وزیر میخواد متوجه این دادگاه بکنه میتونه ایجاد بحران قانون اساسی بکنه یا مکانیزم‌های هنوز در دست او هست؟ بسیار بعید میدونم که نخست وزیر بیاد و این مسئله رو به چالش بکشه، چون قوه قضاییه در بریتانیا مستقل هستش و دولت بریتانیا واقعا نمیتونه بیاد کاری انجام بده که قوه قضاییه رو زیر سوال ببره. همینطور که آقای سوناک خودش گفتن این یکی از اساس دموکراسی در کشور بریتانیا هستش و این کار رو نمیتونه انجام بده. ایشون دو تا راه حل داره. راه حل اول اینه که پناهجویانی که به کشور بریتانیا میان به کیسشون رسیدگی کنه. اگر بهشون پناهندگی داده بشه، خب در کشور بریتانیا بمونن، به زندگیشون ادامه بدن و اگر کیسشون رد میشه اینا رو به کشورهای خودشون برگردونن. این یک راه حل بسیار خوبی هستش که میتونه در نظر بگیره و اینو اجرا کنه. راه حل دوم اینه که با کشور فرانسه وارد یک مذاکره جدی بشه و این راه خطرناک رو ببنده. این مسئله برای دو تا کشور معضل هستش، تنها معضل کشور بریتانیا نیستش، ولی بسیار جای تعجب هستش که دولت بریتانیا اصلا حاضر نیست با فرانسه وارد مذاکره جدی بشه و فقط میخواد از این مسئله یک استفاده سیاسی در انتخابات آینده داشته باشه که نشون بدن که بله این حزب حاکم محافظه‌کار همه کار میخواد انجام بده که پناهجویان به کشور بریتانیا نیاد، ولی توسط وکلات، توسط فعالین حقوق بشری، توسط دادگاه‌ها این کارهای دولت باعث این میشه که به نتیجه نرسه. یک مسئله ای هستش که واقعا دولت نمیخواد اینو حل کنه و الا چاره سر و راه حل بسیار خوبی داره. ممنونم از شما. کاوه بهشتی زاده، وکیل مهاجرت و پناهندگی از لندن، و ممنونم از شما که ما رو در این بخش از برنامه 24 همراهی کردید.